سلام به همه دوستان و دوستداران رشته برق و الکترونیک. امروز براتون یک دماسنج ترموستات که مثل دستگاه جوجه کشی میمونه براتون درست کردم که با LCD کاراکتری کار میکنه و قابلیت تنظیم داره و آیسی اتمگا 16 AVR ببخشید کار میکنه و با خودش برق و یکسو میکنه براتون و با مثبت 5 ولت کار میکنه. این مدار و برق 220 ولت رو براتون تنظیم میکنه و میتونه مثل یک لامپ رو که بهش وصل کنین اونو براتون روشن یا خاموش کنه. این دکمه ریست میکنه همه برنامه رو و دیفالتش من 37.5 درجه گذاشتم که دیگه نخواد 2 ساعت صبر کنیم که این مکس تم رو زیاد کنیم. من الان دمای مکس رو روی 23.3 درجه گذاشتم. دمای اتاق 22.7 درجه سانتیگراد قرار داره. چرا آن نشون داده روشنه؟ چون هنوز به 23.3 درجه نرسیده. وقتی به 23.3 درجه برسه این کلید رو نگفتم، این کلید اینتر. این کلید رو فشار بدیم حالا شروع میکنه به کار. بله شما میبینید الان که من سنسور رو دستم گرفتم، میبینید همونطور 25 درجه. وقتی ولش کنم کم کم دماش کم میشه. دماش کم کم داره کم میشه. تا موقعی که دماش کم میشه من بقیه‌اش رو توضیح بدم. این ترانس 12 ولت AC که برق 220 ولت رو به 12 ولت تبدیل میکنه. اگه ترانس 24 ولت داشتین اول یک رگولاتور 12 ولت بزنید، بعدش یک رگولاتور 5 ولت بزنید که خیلی روی رگولاتور 5 ولت فشانه. بله همونطور که دیدید دما کاهش یافت و بله این نوسان دما داریم اینجا. اتاق اون کوچولو گرمه، منم دارم صحبت میکنم، این سنسور خطا میده. امیدوارم که از این ویدیو لذت کافی رو برده باشه. برای دریافت کد برنامه نویسی این آیسی لطفاً به لینک پایین مراجعه فرمایید که واتساپ بنده است. خیلی متشکرم. امیدوارم از این ویدیو لذت کافی رو برده باشید. خیلی ممنون. خداحافظ.